اسفند 1404 که جنگ بالا گرفت و ایران هم نهایتاً تنگه هرمز و بست و صحبت ریسک و مسیر انرژی و اینا همه جدی شد و قیمت نفت هم رفت بالا، حرف یه ریسک دیگه هم بود، چه قبل از جنگ، چه در طول جنگ، چه همین الان که چند ماه آتش بس برقراره، چه همین روزهای اخیر که آتش بس به نظر میرسه یعنی دیگه واقعا شکسته شده و دوباره یک تبادل آتشی شروع شده. کارشناسا تمام این مدت درباره یه ریسک مشابه دیگه هم حرف میزنن، جنسش از همین جنسه و چند هزار کیلومتر فاصله داره با خاک ایران، ولی خیلی وقتا اصلا این دوتا رو تو یه جمله کنار هم میارن. تنگه هرمز رو میذارن کنار باب المندب که آره بسته شدن هرمز خیلی بده، ولی از اون فاجعه تر چیزی که بهش میگن سناریوی کابوس اینه که همزمان با هرمز باب المندب هم بسته بشه و باب المندب بسته شدنش مثل هرمز بی سابقه نیست. هرمز رو همش حرفش بود، باب المندب همین چند سال اخیر مزدش رو دنیا چشیده وقتی که حوثی‌های یمن، یه گروه شبه نظامی، یه گروه نظامی غیر دولتی که حتی یه کشتی جنگی درست حسابی هم ندارن، یه کاری کردن که بزرگترین شرکت‌های کشتیرانی دنیا ول کردن باب المندب رو. اون دفعه آمریکا وارد جنگ شد با حوثی‌ها، به ترامپ گفتن اینا رو میزنیم راحت تنگه رو باز میکنیم، رفتن زدن، بیش از $1 میلیارد هزینه کردن طبق برآوردا، بیشتر از 1000 تا هدف رو زدن ولی نتونستن باز کنن. از پس حوثی‌هایی که میخواستن تنگه رو ببندن و خب بستن تنگه میدونیم چقدر کار راحت تریه تا باز کردنش وقتی مسلط باشی، جغرافیایی مسلط باشی، از پس حوثی‌ها بر نیومدن و نهایتا ترامپ دست رفت تو عقب نشینی کرد، با میانجیگری عمان اون موقع باشون آتش بس کرد. آتش بسی که اون موقع خیلی هم صدای اسرائیل رو در آورد، میگفتن این چه آتش بسیه که شامل اسرائیل نمیشه، یمنی‌ها میتونن اسرائیل رو بزنن اگه بخوان، فقط آمریکا رو قراره نزنن. ولی خلاصه اونجا یه سابقه ای ما داریم که وقتی باب المندب رو حوثی‌ها بستن، آمریکا نتونست اون موقع بازش بکنه. و حالا وسط جنگ با ایران سناریوی کابوس برای اقتصاد دنیا اینه که برای اولین بار در تاریخ مدرن 2 تا ریه تنفسی اقتصاد جهان همزمان بسته بشن، هر دو برن با هم زیر فشار ایران و متحدین یمنی ایران. این گفتن دیگه خیلی فشار زیادیه، چه برای اروپا چه برای آسیا. توی اروپا تو مغازه ها حس خواهد شد این حساب. بازار انرژی آسیا رو، در واقع بازار صنعت آسیا، بازار مالی و بورس آسیا، کشورهای آسیای شرقی رو تحت تأثیر خیلی شدیدتری ممکنه قرار بده و این خب قدرت زیادی تولید میکنه برای کسی که بهش مسلطه، قدرتی که منبعش جغرافیاست، همش از همین نوار آبی میاد، دروازه اشک‌ها که در باریکترین نقطه ارزش 30 کیلومتر بیشتر نیست. ما درباره خود تنگی کنجکاوی داشتیم، ولی یه کنجکاوی بزرگتر هم داشتیم و اونم این بود که این اساساً چه ربطی داره به ایران، به خاطر اینکه دور از ایران. بعد فکر کردیم خب لابد حوثی‌های یمن یه گروه شیعن با جمهوری اسلامی کار میکنن، مثلا ایران اتفاقی شده که ایران دسترسی پیدا کرده به اونجا، یه متحدی اونجا پیدا کرده. بعد دیدیم نه، مثل خیلی چیزای دیگه اینم یه سابقه تاریخی داره. درسته که حوثی‌های گروه غیر دولتی شیعن متحد جمهوری اسلامی هن، ولی داستان ایران و یمن سابقش هم خیلی بیشتره، هم خیلی عمیق‌تر از داستان جمهوری اسلامی و حوثی هاست. سر این رشته رو میشه گرفت از دوره باستان اومد تا دوران مدرن و عصر پهلوی و اینا و توش یه رویدادهایی دید که به همون میگه که داستان یک سابقه‌ای داره که از اونی که فکر میکنیم عمیق‌تر هست و بسیار بسیار جالبتر هم هست. اول نقشه رو باز کنیم. بین قاره آسیا و آفریقا، در واقع بین شاخ آفریقا و شبه جزیره عربستان، یه آبراهه باریک، پایینش خلیج عدن و اینور اقیانوس هند، بالاش هم دریای سرخ و مدیترانه، دورش هم 3 تا کشورن: یمن تو سمت آسیاییش، تو سمت آفریقاییش اریتره و جیبوتیه. باریکترین جای این تنگه از تنگه هرمز یه خورده تنگتره. اشک دریا نوردار رو در طول تاریخ درآورده، جریان‌های قوی آب، بادهای موسمی اقیانوس هند، طوفان‌های ناگهانی، صخره‌های مرجانی، واقعاً بیخود بهش نمیگفتن دروازه اشک‌ها. و امروز هم اشک تجارت جهانی رو درآورده. البته نقش امروزش با گذشته تاریخیش خیلی فرق میکنه. از وقتی کانال سوئز باز شده و دریای سرخ شده
کوتاه‌ترین مسیر دریایی آسیا اروپا، اینجا هم تبدیل شده به یک گلوگاه مهمی که 1/3 ترافیک کانتینری دنیا ازش رد میشه. در کنار تنگه‌های هرمز و مالاکا یکی از 3 گلوگاه مهم طبیعی انرژی دنیاست. سوئز هم هست ولی سوئز طبیعی نیست و حالا نفت رد میشه، کانتینر رد میشه، غلات رد میشه، مواد غذایی، قطعات صنعتی، کود شیمیایی، خودرو، تقریبا هر چیزی که از آسیا میاد اروپا از همین جا رد میشه. از این گذشته کلی کابل‌های زیردریایی هست، 15% 18% ترافیک اینترنت جهان اینجا رد میشه و در واقع اینطوری نگاش کنیم یک راهرویه. کل دریای سرخ راهروی 2 تا در داره. در شمالیش کانال سوئز، یه کانال مصنوعیه که یه دولتی صاحبشه، یه دروازه‌بان داره و در جنوبی این راهرو باب‌المندبه. باب‌المندب در واقع آب آزاده، در واقع هیچ کی صاحبش نیست، در واقع دروازه‌بان نداره ولی میشه بستش. اونی که جغرافیایی بهش مسلطه میتونه ببندتش. بر همینم برای همه دنیا مهمه که اینجا باز باشه، تردد برقرار باشه و تا جایی که میشه امن باشه و در نتیجه ارزون باشه. به خاطر اینکه ناامنی اینجا اثر میذاره رو قیمت دیگه. وقتی که یه خورده ناامن باشه، شرکت‌های بیمه یه خورده هزینه بیمه رو زیاد میکنن. اون هزینه بیمه سرشکن میشه رو همه باری که تو کشتی هست. نهایتاً یه جفت کفشی هم که تو اروپا میخوای بخری توی ویتنام درست شده میخواد رد بشه بیاد به اروپا، از اینجا میخواد رد بشه دیگه، هزینه بیمه بیشتر داده، پس توی مغازه اروپا این کفش هم گرونتره. در نتیجه بسته بودنش به ضرر همه است. بر همین همه میخوان بازنگرش دارن. بر همین اصلا این کشور جیبوتی رو نگاه کنین، کوچیکون گوشه. چند سال پیش جوک شده بود میگفتن جیبوتی کجایی، دقیقاً کجایی؟ جیبوتی دقیقاً اینجاست و کلاً 40% درآمد کشور از اینه که پایگاه‌های خارجی رو میزبانی کنه، اجاره بده زمین به کشورهای خارجی بیان پایگاه نظامی بزنن. آمریکا تو کل آفریقا یه پایگاه نظامی داره، اونم اینجاست. چین وقتی میخواست خارج از چین یه پایگاه بسازه اومد همینجا ساخت. ژاپن وقتی میخواست اولین بار بعد جنگ جهانی پایگاه بسازه اومد اینجا ساخت. فرانسه بزرگترین پایگاه برون مرزیشو اینجا ساخت. یه داستانایی هم بود آمریکا و چین میگفتن پایگاهاشون خیلی نزدیک، همه اینجا 10 کیلومتر فاصله داره. آمریکایی‌ها میگفتن چینی‌ها لیزر میندازن ما رو اذیت میکنن. داستان داشتن اینجا. ولی اینا اونجا به خاطر اینکه میخوان این تنگه باز بمونه. و باب‌المندب مثل تنگه های دیگه که قصهشون رو دیدیم، هرمز، داردانل، تنگه ها رو قصهشون رو قبلا دیدیم، اینا بستنشون به نسبت راحته. رو نقشه رو ببینی، این وسطش یه جزیره به نام جزیره پریم که این مسیری رو که کشتی‌ها در واقع میتونن ازش رد بشن خیلی باریک‌تر هم میکنه. انقدری که هر کشتی غول‌پیکری که بخواد از باب‌المندب رد بشه چند ساعت باید توی خط قابل پیش بینی حرکت کنه. مسیرش از قبل معلومه و این مسیری هم هست که از یمن به راحتی در تیررسه. همون قصه‌ای که قبلا برای هرمز دیدیم. در تنگه ها قواعد قدرت دریایی برعکس میشه. وسط اقیانوس کشتی غول‌پیکر رو کی میخواد بگیره؟ ناو باید داشته باشی، زیر دریایی داشته باشی، هواپیمای دوربرد داشته باشی. اینا رو چند تا کشور بیشتر ندارن. ولی اونی که اینا رو نداره میگه چی؟ میگه بیا تنگه میبینمت. تنگه که اومدی اونجا باب‌المندب تجهیزات خاصی نمیخواد. هدف اگر این باشه که شما مخصوصا فقط ناامن بکنی، عملاً هر گروه شبه نظامی میتونه با ابزارهای نسبتاً ارزون کار رو در بیاره. برگ برنده از تجهیزات نظامی نمیاد، برگ برنده از جغرافیا میاد. منطق جنگ متقارن در آبراهه‌های تنگ. بازیگر ضعیفتر در جغرافیای مناسب میتونه قدرت‌های خیلی بزرگتر رو گیر بندازه. و اینا همه قصه‌ای که ما سر هرمز هم دیدیم. ولی باب‌المندب با هرمز هم یه فرقی داره. هرمز یه سمتش خلیج فارسه، یعنی یه دریای بسته است، یه قفلیه که اگر بزنی ببندی یک منطقه‌ای خفه میشه، یعنی منطقه و کسایی که به این منطقه نیاز دارن خفه میشه. ولی باب‌المندب راه میونبر آسیا و اروپا است. یه جای بسته ای نیست، اونورش بنبست نیست، یه گرهیه که اگه ببندی همه دنیا متأثر میشن. همه دنیا باید یه مقدار گرونتر زندگی کنن. حالا ولی ربطش به ایران چیه؟ بریم دوباره رو نقشه. این بار فقط مسیر انرژی رو ببینیم. به نفت و گاز خلیج فارس، یعنی نفت و گازی که همه کشورهای حاشیه خلیج فارس تولید میکنن، این یه بخش زیادیش از یه در میاد بیرون. دریایی میاد، از تنگه هرمز میاد بیرون. بعد از هرمز این 2 شاخه میشه. شاخه شرقی میره سمت آسیا و چین و ژاپن و کره
یعنی میره از تنگه مالاکا رد میشه، شاخه غربیش میخواد بره به سمت غرب، میخواد بره به سمت اروپا، میاد از باب المندب رد میشه و دریای سرخ و کانال سوئز. اینه که باب المندب در کنار هرمز و مالاکا اینا 3 تا گلوگاه بزرگ انرژی دنیا هستن. اینا 3 تا شیرن سر لوله های نفت. شیر اصلی هرمزه، مالاکا شیر شاخه آسیاست، باب المندب هم شیر شاخه اروپاست. منتها این در شرایط عادیه. شرایط عادی شما اگه باب المندب رو ببندی، مسیر به سمت اروپا رو مثلا دچار اخلال کردی. تو شرایط جنگی یه خورده داستان متفاوت میشه، مخصوصا تو شرایط جنگی که توش هرمز بسته باشه. اون شیره که بسته بشه، بزرگترین صادر کننده نفت دنیا یعنی عربستان، نفتشو دیگه از اون مسیر نمیتونه برسونه، ولی یه راه دیگه داره. بزرگترین صادر کننده نفت دنیا عربستان و بزرگترین مصرف کننده های اون نفت هم الان در آسیا هست. برای اینکه اینو به اونا برسونه، میتونه عربستان با خط لوله بیاره نفتش رو به ساحل غربی خودش، از اونجا بزنه تو دریای سرخ، از این مسیر بیاد از باب المندب رد کنه ببره به سمت آسیا. اون وقت اگه باب المندب بسته بشه چی میشه؟ این مسیر قطع میشه. نکته جالبش رو متوجه شدین دیگه. باب المندب در حالت عادی شیر نفت اروپاست، چون تو مسیر نفت اروپاست، ولی روزی که هرمز بسته بشه میشه شیر نفت سمت آسیا. حالا ایران چیه؟ ایران خب اون شیر اصلی هرمز رو میگه من روش کنترل دارم. اگر بتونه یه اعمال قدرتی بکنه روی این شیر باب المندب، هم در واقع کل سیستم رو روش میتونه اعمال قدرت کنه بدون اینکه اصلا به اون تنگه مالاکا کاری داشته باشه. حالا جزئیات رو ولش کنیم، همین نقشه و همین توضیحاتی که دادیم نشون میده که چرا کنترل باب المندب برای فرمانروای ایران وسوسه کننده است، چه در شرایط جنگی چه در شرایط غیر جنگی، چه امروز چه در گذشته نزدیک و گذشته خیلی خیلی دور. اصلا قبل از دوران نفت و انرژی و کانال سوئز و ما 3 تا مقطع تاریخی رو تونستیم شناسایی کنیم که توش فرمانروای ایران خیز برداشته که بره به این تنگه برسه. 3 تا حکومتی که روی کاغذ هیچ ربطی به هم ندارن. یکی ایران باستانی در اوج قدرته، یکی ایران قرن 20 متحد آمریکاست با خزانه پر از پول نفت، و یکی هم ایرانی زیر تحریم با جیب تقریبا خالی. 3 تا دوره مختلف، 3 تا دنیای متفاوت، 3 تا روش واقعا مختلف به یک مقصد. یکی یکی اینا رو ببینیم، بعد دوباره برگردیم به امروز. بریم به دوران باستان، زمان خسرو انوشیروان. انوشیروان میشه کی؟ برای اینکه تقویم‌های مختلف تو ذهنمون بتونه بیفته یادمون باشه انوشیروان میشه زمان تولد پیغمبر اسلام. یه حدیث نیمه معتبری هم هست میگه که آره من در زمان پادشاه عادل به دنیا آمدم. قرن 6 میلادی. دنیای شناخته شده اون روز اینه. آمریکا نیست، استرالیا نیست، اینا نیستن، شناخته شده نیستن. آفریقا هم فقط همین شمالش و ساحلشه که توی دنیا حساب میشه. اروپای غربی هم الان دیگه یه 100 سالیه که امپراتوری رومش افتاده، قدرت متمرکز توش نیست، شهر میلیونی روم شده یه شهر چند 10,000 نفری، میگن انقدر خلوته که توش حیوان داره میره میاد تردد میکنه. روم تبدیل به این شده. شمال اروپا هم هنوز هیچی، وایکینگا هنوز شروع نکردن بزنن بیرون، روسیه‌ای هم هنوز در کار نیست. یعنی جاهایی که تو دنیا مهمه کلن در این جزیره جهانی آسیا و شرق اروپا. شرق اروپا و شمال آفریقا تا ترکیه امروز میشه امپراتوری بیزانس روم شرقی. پایتختش قسطنطنیه است، استانبول امروز. قلمروش هم ترکیه هست، سوریه و فلسطین و مصر و شمال آفریقا و اینا هم همه هستن. این طرف شاهنشاهی ساسانیه، پایتختش در تیسفونه نزدیک بغداد امروزه. قلمروش هم حالا متغیره و اینا، ولی میتونیم بگیم عمدتاً از فرات تا سند. در آفریقا همزمان یک امپراتوری آکسیوم هم داریم، قلبش اتیوپی و اریتره امروز میشه. توی تاریخ اسلام به اسم حبشه میشناسنش.
همقد ایران و بیزانس نیست، ولی معاصرینش جدی میگرفتنش. مانی پیامبر تو قرن سوم نوشته دنیا 4 تا پادشاهی بزرگ داره، روم و ایران و چین و همین آکسیوم. سکه میزنه، سکه طلا ضرب میکنه و اینا سلطان تجارتن در دریای سرخ. و نکته مهم دیگه این که اینا متحد نزدیک بیزانس هستن. متحدن، اختلاف با هم دارن ولی متحدن. هر دو مسیحیان ولی مسیحیایی که از دو شاخه الهیاتی مختلفن که شکافشون جدی است. کلیسای قسطنطنیه مثلا اینا میگه که این آکسیومیا و قبطی‌های مصر و هم مسلکاشون در مصر و اینا منحرف از دینن، بدعت گذارن. ولی دعوای اینا سر طبیعت مسیح و اینا یه طرف، حساب کوریدورها به قول امروز، حساب شاهراهای تجارت و اینا یه طرف. جغرافیا اینا رو نشونده کنار هم، این دوتا حکومت مسیحی رو، بیزانس و آکسیوم رو، علیه ایران زرتشتی. این طرف دنیا قصه چیه؟ در شرق چین و هند اون موقع کارخونه دنیا هن. ثروتمندن، ابریشم از اونجا میاد، ادویه از اونجا میاد، ولی اون موقع هیچ کدومشون امپراتوری های یک پارچه نیستن. چین بین چند تا سلسله رقیب تقسیم شده. اون موقع هانها رفتن، تانگها هنوز نیومدن. هندم داره زیر حمله اقوام شمالی تیکه تیکه میشه. یعنی تولید دست شرق هست ولی قدرت شرق نیست. قدرت کجاست؟ قدرت دست اونایی که دارن راهها رو کنترل میکنن که میشه همین آکسیوم تا یه حد کمتری و بیزانس و ایران تا حدهای بیشتری. ایران و بیزانس قرنهاست در جنگ و درگیری هست. یک جور جنگ پراکنده‌ایه که هر دو میدونن که زورشون نمیرسه که همدیگر رو نابود کنن، ولی دلشون هم انگار نمیاد که ول کنن. میسابن همدیگر رو، همینطوری فرسوده میکنن که نهایت این فرسوده کردن هم میدونیم 100 سال بعدش چی میشه. جفتشون بسیار بسیار قلمرو از دست میدن. ایران ساسانی که کلا حکومت هم از دست میده، بیزانس هم خیلی خیلی زیاد قلمرو از دست میده، حالا استانبول و قسطنطنیه رو نگه میداره. ولی اون موقع موازنه قوا بین اینا برقراره. یه بار این پیروزه، یه بار اون پیروزه و یک میدان رقابت اینها هم شده تجارت اقیانوس هند. همه داستان تجارت باستان چیه؟ کالایی که از شرق میخواد بیاد بره به اروپا، بیاد برسه به مدیترانه و بره به اروپا. کالا از چه راهی میتونه بیاد؟ خیلی که زوم اوت کنیم از بالا بخوایم ببینیم 4 تا راه داریم رو نقشه. یه راه زمینی، اون مسیر معروف جاده ابریشم از چین و آسیای مرکزی میاد به ری و ری به تیسفون و از اونجا به سوریه و قسطنطنیه، یعنی وسط ایران رد میشه. یه راه دریایی که از خلیج فارس کشتی‌ها از هند میان، از دریای عرب رد میشن، تو بنادر خلیج فارس تخلیه میشن، با کاروان زمینی از بین النهرین میرن به سمت شامات و میرسن مدیترانه. بنادر خلیج فارس هم که میگیم اینا فکر استراتژیک پشتش بوده. علت این که اونجا بنادری هست همینه که این اتفاق بیفته. فکرش هم اردشیر بابکان کرده، بنیانگذار شاهنشاهی ساسانی. شهرسازی، بندرسازی در جنوب ایران، زیرساخت ساختن، خدمات دادن، تاجر جذب کردن. این سیاست حکومتی بوده که تجارت دریایی هند از خلیج فارس رد بشه. بعد یه راه قدیمی تری، راه سوم، جاده بخوره که کالاها از هند با کشتی بیان به بنادر یمن، از اینجا بار بگیرن، از دریا بیاد بیرون، بار شتر بشه کاروان، زمینی تو عربستان بیاد بالا که این همون کاروان‌های تجاریه که مکه سر راهش بود و سالها از این راه نون می‌خوردن در مکه. از حجاز بیاد بالا و برسه به شمال و برسه به شام. این هم یه جاده 1000 ساله است. یه زمانی در شمال این جاده، ته شمالیش، پادشاهی نباتیان بود با اون پایتخت سنگی پترا و اینا هم از راه همین باج راه به اون ثروت افسانه‌ای رسیده بودن. حالا قرن ششم که ما هستیم دیگه نباتیان و اینایی در کار نیست. سر شمالیش دست قسانی هاست. قسانی ها عرب های دست نشانده بیزانسن. یعنی این راه هم تهش، جاده بخورم تهش میرسه به اردوگاه بیزانس. و یه راه چهارمی که راه دریای سرخه، از هند به سمت باب‌المندب از تنگه رد بشه بیاد بالا. حالا کانال سوئز باز نیست اون موقع، اینا میاد در بنادر مصری بیزانسی تخلیه میشه، از اسکندریه بار میزنن میره به بازار مدیترانه. یعنی 4 تا راه گفتیم رقابت تجاری دست دو قدرت بزرگ دنیا، ایران و رومه. این 4 تا راه اول که خب قلب ایران رد میشه، عوارضش به ایران میرسه. راه دوم به بنادر ایران ختم میشه، خدمات میدن، عوارض رو
میگیرن. عوارض میگیرن یعنی ایران فقط راهدار نیست، واسطه هم هست. ابریشمی که میاد میرسه دست تاجر ایرانی، بیزانسیا مجبورن از ایرانیا بخرن با قیمتی که اینا میذارن. در نتیجه بیزانس فکر میکنه تجارت ما که ما داریم در اروپا تجارت میکنیم داره سود میرسونه به کی؟ به دشمن ما. راه سوم مال اردوگاه بیزانس، سودش به اینا میرسه و اینا، ولی ظرفیتش کمه. مسیر قافله‌ای با شتر نمیتونی بار یک امپراتوری رو بکشی. اگر بیزانس بخواد یه کاری بکنه که ایرانو دور بزنه، یه کاری کنه که سود تجارتش به ایران نرسه، باید این راه دریای سرخ رو بره سراغش. این راه قدیمی که رومی‌ها ازش استفاده میکردن، با هند تجارت میکردن، الان یه خورده کم رمق شده بود. بیزانس رفته بود که این رو تقویت بکنه. یعنی حساب کتاب ساده بود، میگفت من اگر راه دریای سرخ رو کامل دستم بگیرم، کاملا از کنترل ایران خلاص میشم. هم این باری که میخواد از شرق بیاد لازم نیست از ایران رد بشه هیچ جوره، پس ایران دیگه درآمدی نخواهد داشت، درآمدش کم بشه توان نظامیش کم میشه، ضعیف میشه، و همین که ما میتونیم مستقیم تجارت کنیم، خودمون بیشتر سود کنیم، از دو طرف به نفعمونه. پس بیزانس میخواد که بره تجارت دریای سرخ رو بگیره دستش. میره سراغ متحدش آکسوم، از اینا حمایت میکنه که اینا که اون طرف در بخش آفریقایی باب المندب مستقرن، اینا بیان بخش آسیاییش رو هم بگیرن. هر دو ساحل تنگه یک رنگ بشه رنگ متحدان بیزانس، دست ایران کاملا از تجارت اقیانوس هند کوتاه بشه. این تهدید رو شاهنشاهی ایران متوجه میشه. خسرو انوشیروان یک تصمیمی میگیره در مقابل این تهدید که تاریخ رو عوض میکنه. اول باید بفهمیم که یمن اوضاعش چیه تا بفهمیم انوشیروان چی کار میکنه. قبل از اینکه بریم سراغ یمن و انوشیروان، لطفاً اگر که ویدیو رو دوست دارید لایک کنید، اگر که سابسکرایب نکردید کانال رو سابسکرایب کنید، اگر نکته‌ای به نظرتون میرسه کامنت بذارید، و اگر دوست دارید و میتونید عضو کانال بشید. ممبرشیپ داریم، شما تو یوتیوب که ساین این باشید میتونید عضو کانال بشید، ممبر بشید و اونجا هم ما شما رو در کنار خودمون داشته باشیم. دمتونم گرم. یمن در قرن ششم مثل بقیه عربستان خشک نیست. یمن یک سرزمین سرسبزیه با کشاورزی پربار و ثروتمند و اصلا رومیا بهش میگن عربستان خوشبخت، و نشسته روی گلوگاه باب المندب، یعنی همون جایی که بیزانس بهش چشم داره. حالا بیزانس میخواد نفوذ کنه در اینجا. توی این دنیا یک راه مهم نفوذ دینیه. مردم به هر دینی که گرایش پیدا کنن احتمالاً به حکومت‌هایی نزدیک میشن که اون دین رو دارن. مردم یمن دینشون چیه؟ یک بخشی از جمعیت یمن از طریق این تاجرای بیزانسی و همسایه مسیحیشون آکسوم حبشه، اینا مسیحی شدن. یعنی در مدار آکسوم و بیزانس و اینا قرار گرفتن. حاکمان یمن ولی مسیحی نیستن. حاکمان یمن یهودی هن. مردم یمن یهودی نشدن، ولی یک پدیده درباری و نخبگانی بوده. یهودی بودن اونجا. داریم درباره حمیرها صحبت میکنیم. دربار حمیرها، اینا نسل هاست که یهودی شدن. جامعه های یهودی و تاجرای یهودی توی یمن و توی شبه جزیره البته پراکنده هستن، ولی مردم حالا دینای خودشونو دارن. دوره هم هست که حکومت‌ها رو داریم میبینیم که نخبگان و اینا دارن میرن به سمت یکتاپرستی، ولی دربار یمن یکتاپرستی که رفتن سراغش مسیحیت نیست. احساس میکنن شاید مسیحیت رفتن زیر پرچم بیزانسه، بر همین یهودی شدن. یک جور یکتاپرستی بدون ارباب خارجی. یه پادشاهی داره یمن به نام ذونواس. ایشون فاز اینو برمی‌داره که این مسیحیان نفوذی‌ان و اینا رو باید بکشیمشون. معنی نداره که در یمن مردم مسیحی باشن. سال 523 لشکری میکشه به نجران که بخش خیلی مسیحی نشین یمن بوده و اینا رو میکشه و یک کشتن خیلی فجیعی هم از گودال آتیش درست میکنن و بعد به اینا میگه که یا از دینتون دست بردارین یا میندازیمتون تو آتیش میکشیم، و اینا میگن دست بر نمیداریم و اینا رو میندازه تو آتیش میکشه. حاکم یهودی یمن ذونواس این کارو میکنه با مردم مسیحی شده یمن
در نجران. یک سوره در قرآن هست، سوره بروج. میگن که اون سری آیه های اول این سوره بروج درباره این قصه است، درباره این قصه کشتار مسیحیان نجرانه. قتل اصحاب الاخدود. اصحاب الاخدود میگن این یمنی‌ها، که داستان اینه که اینا رو کشتن. چطوری کشتن؟ تو آتیش، النار ذات الوقود، توی یه آتیش چنین و چنانی کشتنشون. درباره همین گودال‌های نجرانه. خبر این کشتار مسیحیان نجران میپیچه اتفاقا از مسیر خود ذونواس و پخش میشه در دنیای اون روز. چطوری میپیچه؟ نامه مینویسه خودش به پادشاه هیره که دست نشانده عرب ایرانی هاست در منطقه نزدیک کوفه و اینا. میگه آقا ما با مسیحی ها چنین کردیم، تو هم با مسیحی های اونجا این کار رو بکن. این خبر از اونجا هم به ایران میرسه، هم به قسطنطنیه، به بیزانس میرسه. آکسوم ها هم که خبردار شدن. پادشاه آکسوم با چراغ سبز بیزانس میگه مسیحی میکشی، ما میایم. حمله میکنه به یمن، ذونواس رو میذاره کنار و یکی رو از طرف خودشون میذارن که بر یمن حکومت کنه. نتیجه مسیحی کشی پادشاه یهودی یمن این شد که یمن یک نیم قرنی افتاد دست آکسوم مسیحی یا متحدان آکسوم. ابرهه هست که توی قرآن داستانش اومده، این اصلا ژنرال آکسومه که میاد و حکومت یمن رو میگیره و بعدم اصلا دور برمیداره با فیل میخواد حمله کنه بیاد بالا، که در مکه شکست میخوره و جلوش گرفته میشه تو اون داستان معروف به اصحاب فیل، که یک کتیبه جالبی هم همین چند هفته پیش درباره این داستان پیدا شد در یمن. پس صحنه ولی اینه، یمن شده دست نشانده آکسوم، آکسوم متحد بیزانسه و در واقع بیزانس داره به هدفش میرسه. هر دو ساحل تنگه باب المندب دو طرف داره یک رنگ میشه به رنگ بیزانس. کیه که با این مشکل داره؟ ایران طبیعتاً دیگه. این برای ایران ریسکه. در نتیجه ایران شروع میکنه دخالت کردن. داستانش هم اینطوری شروع میشه. یه نفر از خاندان سلطنتی یمن که الان قدرت رو از دست دادن، یک نفر به نام سیف ابن ذی یزن، این میگه من میخوام حکومت رو بگیرم دستم، تنهایی زورش نمیرسه، میره سراغ امپراتور بیزانس، دید که این که اصلا کمکش نخواهد کرد، این با اون طرفیا دست داده، پا میشه میره دشمن رقیب بیزانس رو میبینه، خسرو انوشیروان رو میبینه، اینم خوشش میاد و وقتی هم هست که انوشیروان در اوج قدرته، یک سری اصلاحات کرده در ساختار نظامی و اداری و اصلاحات ارضی و تسلط خیلی خوبی داره به اوضاع. منتها یه خورده این که پاشن تا یمن برن اونجا عملیات کنن رو ریسک میبینه. مطمئن نیست که مثلا لشکر رو انقدر دور بفرسته چی میشه. و البته ریسک اقدام نکردن رو هم میدونه که دو طرف تنگه اگر بیفته دست متحدینش، کلن باب المندب دست بیزانس باشه، قطعاً به مرور اینا نفس ایران رو میگیرن. اینه که تصمیم میگیره اقدام کنه ولی کم هزینه. نیرو میفرسته، اما نه نیروی ارتش ایران رو. اینطوری که روایته میگن 800 تا سرباز میفرسته، بیشترشون اصلا زندانی محکوم به اعدامن که اگرم مثلا کشته شدن هزینه سنگینی نباشه، به ارتش ایران زخمی وارد نشه. یه لشکر کوچیکیه. پس فرماندهشون هم یه بزرگواریه به نام وهرز که این هم داستان داره. وهرز فقط یک فرمانده گمنام نیست، اصلا یه سرنخ یه داستان بزرگتری در تاریخ ایرانه. وهرز اسمش هم نیست، لقبشه. تبری میگه اسمش بویه بود که خودش تو گوش ما زنگ میزنه، به خاطر اینکه ما میفهمیم پس آل بویه و آل زیار و اینا یهو از آسمون نیومدن، یک به نظر میرسه یه سابقه اونا هم یه جایی دارن. دیلمیا شجره‌ای که برای وهرز میگن خیلی جالبه. میگن از نوادگان جاماسب، برادر قباد که وسط بحران مزدکی‌ها چند سالی هم پادشاه شد و رفت کنار. بعد نسل جاماسب اون موقع رفتن شمال ایران، گیلان و دیلم و ارمنستان و دربند و اونجا حکومت کردن. و معنی این حرف اینه که اگر این شجره درست باشه، وهرز یعنی از خون خاندان ساسانی خودش، یعنی فرمانده لشکر ادامی ها، یه شاهزاده یه که قدرت دور افتاده، حالا در کوههای دیلمان بزرگ شده. و این دیلمان بودنش نکته دومشه. ارتش ایران از زمان اشکانی تا ساسانی قدرتش به سوار نظام بود، اسواران و اینا، ولی یه جاهای نیروی پیاده لازم داشت. برای نیروی پیاده ساسانی‌ها رفتن دیلمان، مردمان کوهنشینی که
پیاده می جنگیدن، شمشیر و تبرزین و اصلا شهرت به سرسختی و قد بلندی و اینا هم داشتن. سربازگیری از دیلم شد یک سنتی. منابع رومی از جنگجویان دیلمی در ارتش ایران اسم میبرن و این وهرز و حضورش در یمن یکی از اولین صحنه‌هایی که ما داریم حضور این دیلمی‌ها رو واضح می‌بینیم. بعدن اگه نخ اینو بگیریم بیایم جلو، می‌بینیم 4 قرن بعد از همین دیلم سلسله‌های میان بیرون که میرن بغداد گوش خلیفه رو میپیچونن. یعنی اون قدرتی که قرن 4 هجری یه دفعه از کوههای شمال ایران فوران میکنه یهو شکل نگرفته. ریشش برمیگرده به همین سربازای پیاده ارتش ساسانی. و این جالبه دیگه که اسم فرمانده ما در یمن چیه که داریم قصهشو میگیم؟ بویه. پیرمرد با تجربه بود، اون موقع شاید یه حبسی هم کشیده بود. این خلاصه این لشکر رو سوار کشتی کرد و رفت. 2 تا از این 8 کشتی تو راه غرق هم شدن ولی همونایی که موندن رسیدن به یمن و یه ارتش ایرانی یمنی درست کردن و رفتن به سمت صنعا که مرکز امپراتوری آکسیون بود در یمن. این میشه نبرد حضرموت. ائتلاف ایرانی ها و یمنی ها توش پیروز میشن. تعریف میکنه طبری، میگه این انقدر که پیر بود این ابروهاش افتاده و جلو چششو گرفته بود، درست نمیدید. بعد وسط میدون جنگ گفت پادشاه حبشیا کدومه؟ گفتن اونه. گفت خیلی خوب، یه دست بدین این ابروهای منو بزنین بالا، من کار اینو بسازم. اومدن و هر کدوم یه سرشو گرفتن، ابروهای عمو رو دادن بالا و اینم کمانو کشید و تیر رو رها کرد و صاف نشون تو پیشونی پادشاه حبشی. سپاه یمنی ایرانی پیروز شد. یمن افتاد دست متحدین ایران، شد تحت نفوذ ایران ساسانی و بعد 60 سالی موند همین شکلی. یعنی ایرانی ها اصلا موندن اونجا. یه ساختار دوگانه شکل گرفت. یه فرمانروای محلی بود، کنارش یه فرماندار ایرانی بود که قدرت دست این بود. انگار ایران یه پادگان دائمی اونجا داشته باشه. ابنا میگفتن، هنوزم میگن در یمن آدمایی هستن که ریشه ایرانی دارن، ریشهشون به این ابنا برمیگرده. به این شکل ساسانی‌ها 60 سال اینطوری در یمن حکومت کردن یا دست نشانده های ساسانی‌ها حکومت کردن تا در شبه جزیره عربستان یک پیامبری ظهور کرد و ساسانی‌ها هم دیگه وضعشون اون شد که شد و نفوذم در یمن کم شد و پادشاهی یمن هم دیگه مسلمون شد و دیگه کار ساسانی‌ها در یمن تمام شد. پس خلاصه تا زمان ظهور اسلام حکومت یمن دست مرزبانان ایرانی بود. ما اسم بعضی از اینا رو هم داریم. البته ساسانی‌ها تنگه باب‌المندب رو کنترل نمی‌کردن ولی ساحل آسیاییشو گرفته بودن. در نتیجه نمیتونستن ایرانو دور بزنن. در نتیجه مسیر رفت آمد تاجرها از خلیج فارس و مسیر ایرانی برقرار بود. درآمد ایران هم تا حدی برقرار بود. اصل داستان ولی فهمیدیم چی بود دیگه. این بود که خسرو انوشیروان ساسانی رفت یمن چون فهمید کنترل باب‌المندب یعنی کنترل تجارت شرق آسیا و غرب و اروپا. و فقط هم از جاه طلبی نرفت. اینطوری دید که اگر نرم اوضاع میتونه برای ایران خیلی خطرناک باشه. چرا؟ چون نقشه، چون جغرافیا. یعنی پشت این داستان اون چیزی که میبینیم منطق جغرافیاست. و منطق جغرافیا دربارش چی میدونیم؟ اینی که در طول تاریخ عوض نمیشه. همه چی عوض میشه. دین میره، دین جدید میاد، پادشاهی میره، پادشاهی جدید میاد، کشورها عوض میشن. جغرافیا همونی که هست میمونه. و چون میمونه انتظار داریم شبیه اینم یه حرکتایی در طول تاریخ ببینیم که فرمانروای ایران یا برای جاه طلبی یا برای کنترل ریسک یا هر دو سعی کنه خودشو برسونه به باب‌المندب. 12 قرن بیایم جلوتر میبینیم. بعد از انوشیروان تا همین قرن 20 ایران در یمن حضوری نداره. طبعا روی باب‌المندب هم هیچ کنترلی نداره. تنگه البته مهمه. هر قدرتی که میخواد بزرگ بشه میدونه یک کلید منطقه اونجاست، باید حواسش بهش باشه. پرتغالیا با همون منطق میرن هرمزو میگیرن، بعد دیدن اگه این تنگه رو نگیریم مسیر تجاری ما همیشه یه رقیب خواهد داشت. ادویه شرق رو میخوان خودشون ببرن اروپا. اینه که میرن عدن رو میگیرن، موفق نیستن. البته عدن رو محاصره میکنن، موفق نیستن. پایگاه
دائمی نمیشه اونجا. عثمانی که تازه مصر رو گرفته وارث دریای سرخ شده میاد عدن و باب المندب رو میگیره، پرتغال رو در این جبهه از نبرد دریایی شکست میده. خلافت عثمانی اسلامی پرتغال مسیحی صلیب به دست و شکست میده و ارباب اقیانوس‌های باز پشت در این تنگه میمونه. بعد اواخر قرن 18 دنیا عوض میشه، ادویه از انحصار در میاد، انقلاب صنعتی میشه، قدرت‌های اروپایی دیگه دنبال ادویه ببریم و اینا نیستن فقط، ولی اهمیت تنگه از بین نمیره. قبلا به خاطر ادویه مهم بود، الان به خاطر هند مهمه. جواهر تاج امپراتوری بریتانیا، کالای هند هنوز دور آفریقا میره، ولی اداره شبه قاره از این سر دنیا با سیستم ارتباطات اون روز خیلی وابسته است هنوز به راهها، به راه سریع نامه، پیک، فرمانهای لندن چطوری به هند برسه، از مسیر مصر میره، از مسیر دریای سرخ میره. یعنی جسم امپراتوری از دماغه امیدنیک رد میشه ولی اعصابش انگار از همین جا باید رد بشن. هر کی هم میخواد به بریتانیا ضربه بزنه بر همین دستش میره سراغ این که بریم اعصابشو بزنیم و اولان کس که دستش میره اعصابشو بزنه ناپلئونه که حمله میکنه به مصر که راه بریتانیا به هند رو قطع کنه. حتی یه سری مهندس و اینا میبره که اون کانال باستانی زمان داریوش هخامنشی رو دوباره احیا کنن، کانال بین نیل و دریای سرخ. هرچند ناپلئون میدونیم از پس بریتانیا بر نمیاد، بریتانیا حساب کار ولی دستش میاد. 1799 میره این جزیره پریم رو میگیره، همین جزیره که گفتیم وسط باب المندبه، بی آب گرم، بریتانیا نمیتونه نگهش داره، میکشه عقب. نیم قرن بعد با برنامه برمیگرده، آب از عدن، آب شیرین میاره، تأسیسات دائمی میسازه، فانوس دریایی درست میکنه، چون دیگه الان کانال سوئز داره درست میشه و باب المندب داره میشه کلید دریای سرخ و بریتانیا میخواد کلید دست خودش باشه. ظرف دهه‌های بعد این پریم تبدیل میشه به یک نقطه استراتژیک کلیدی. کشتی‌ها کشتی بخار میشن. کشتی‌های بخار میخوان هر چند هزار مایل یه بار سوختگیری کنن، یعنی باید زغال بزنن، پس امپراتوری دریایی باید جا به جا انبار زغال داشته باشه. پس پریم میشه همونطوری که سنگاپور سر تنگه مالاکا اصلا فلسفه وجودش همین بود، اینجا هم همین بود. اصلا یه بسته استاندارد داشت بریتانیا واسه اینجاها: انبار زغال، ایستگاه تلگراف، پادگان، استحکامات، یه هتل کوچیک. پریم هم همینطوری بود، کلید دریای سرخ بود، مون دست بریتانیا به عنوان ابرقدرت دریایی. بود تا 1869 کانال سوئز باز شد. اول ربطی به انگلستان نداشت، بریتانیا مخالفش بود، ولی بعد مصر ورشکسته شد. بریتانیایی که مخالفش بود بعداً به مصر برگشت و از روزی که این کانال سوئز اون بالا باز شد دیگه باب المندب جهانی شد. تا اون موقع هم حالا فرامنطقه‌ای بود ولی جهانی شد و جهانی بودنش واضح‌تر شد. الان دیگه شد اون راهرویی که ما میشناسیمش، دریای سرخ، شد اون راهرویی که یه در پایین داره، یه در بالا داره. هر کدوم اینا بسته بشن مسیر قفله. دیگه الان فقط اعصاب امپراتوری اینجا رد نمیشه، جسمش هم، کالاهاش هم، خون توی رگ‌های اقتصاد جهانی هم از اینجا رد میشه. و اینجایی که 2 تا قفل داره. قفل بالاشو قبلا صحبت کردیم. قفل پایین اهمیتش کی معلوم شد؟ در زمان جنگ یوم کیپور. مصر و سوریه حمله کردن به اسرائیل. یه جبهه دیگه هم باز شد که اسمشو کمتر شنیدیم. مصر و یمن جنوبی که اون موقع یک کشور سوسیالیستی بود، کشتی‌های جنگی گذاشتن ورودی باب المندب، مسیر نفتکشایی رو که داشتن میرفتن سمت اسرائیل بستن. اسرائیل اون موقع همه نفتشو داره با نفتکش میاره، خط لوله ازش بهش نمیرسه، از همسایه عربش که هیچی نمیرسه. نفتشو از ایران داره میاره، نفت هم با نفتکش میره ایلات، از اونجا با لوله میره مدیترانه. یعنی همش داره با از مسیر دریای سرخ میاد، همش باید از باب المندب رد بشه. حالا سوئز اون سالا بسته بود ولی این بستن باب المندب نشون داد که قفل جنوبی رو میشه جدا از سوئز هم چرخوند و این یه پیام بود برای دنیا که این تنگه یک جور ابزار جنگیه. توی همه این قرنایی که گفتیم از زمان خسرو انوشیروان تا اینجا ایران بازیگر مؤثر بازی در یمن نبوده و نیست، تا البته اواخر دهه 1960 اوایل دهه 70. اون موقع بریتانیا داره از منطقه میره کنار و یه بار دیگه نگاه تهران میفته به یمن و به باب المندب. فضا چیه؟ شاه در اوج قدرت.
ما الان میدونیم این اوجه به خاطر اینکه بعدش قدرت رو از دست میده، ولی اون موقع احساس قدرتش بسیار زیاده. نفت قیمتش چند برابر شده، خزانه پره. آمریکا هم در همین لحظه استراتژی کلانش با شاه همراستاست. 2-3 تا ویدیوی شاه و نیکسون و سیاست خارجی و اینا داشتیم، تکرار نمی‌کنیم. دکترین نیکسون برای آمریکای داغون از ویتنام همون چیزیه که شاه میخواد که آمریکا دیگه مستقیم درگیر نظامی نشه، درگیر نظامی پیدا نکنه. کلید قدرت آمریکا در منطقه دست یک ژاندارمی باشه، حافظ منافع غرب باشه. کی بهتر از ایران؟ ستون اصلی سیاست خارجی آمریکا میشه در منطقه. و اون وقت ژاندارم منطقه طولی نمیکشه که نگاهش میره سمت تنگه باب‌المندب. چی میکشدش اونجا؟ منطقه جغرافیا. منتها این بار هم مثل همون دوره ساسانی در یک بستر سیاسی بین المللی اتفاق میفته. دهه 70 دهه تب و تاب جنبش‌های چپه در خاورمیانه، در آفریقا، از جمله در این جاها، از جمله در یمنی که سر باب‌المندب نشسته، یمن جنوبی، تنها کشور عربی رسما کمونیست متحد شوروی، انقدری که شوروی در عدن پایگاه داره. وقتی که 1973 تنگه رو میبندن، نفتکشای حامل نفت ایران میمونن پشت در، حواس شاه میره پی این که خب اگر یمن جنوبی با یه حالا ائتلاف دیگری دوباره تنگه رو ببندن، اسرائیل هیچی، نفت ایران مهمترین منبع درآمد کشوره، به اروپا داره میره از اینجا. اینا اگه بخوام ببندن، همه این قدرت اقتصادی نظامی ما گروگان یه تنگه 30 کیلومتری میشه، 4000 کیلومتر اون طرفتر. این نقطه ضعف ما، این چیکارش کنیم؟ بارها شاه درباره این با مقامات آمریکایی و بریتانیایی صحبت میکنه که ما اینجا یه ویک لینکی داریم، یه نقطه حساسی داریم، میتونه بسته بشه. منتها ایران راحت نیست که بخواد بره به باب‌المندب برسه، خیلی دور ازش. برای اینکه اونجا اعمال قدرت بکنه، متحد محلی لازم داره. و جالب این که شاه هم مثل انوشیروان ساسانی در یمن متحد محلی رو پیدا میکنه. متحد شاه کیان؟ زیدی های یمنه، شیعن، ولی یه شاخه ای از شیعن که 1000 سال در یمن امامت و سلطنت و اینا داشتن. الان کودتا که شده، اینا از قدرت افتادن. بعد جنگ داخلی شده، عربستان رفته مثلا کمکشون کنه، عربستان ضعیفه، نمیتونه. شاه میره پشت همین زیدی های سلطنت طلب میسته علیه جمهوری خواهایی که ناصر داره ازشون حمایت میکنه و سرباز فرستاده براشون. مشابهت سازی تاریخی رو توش زیاده روی نمیخوایم بکنیم، ولی یه دقیقه چشمون رو ببندیم بریم 1300 400 1500 سال قبلش و فقط حواسمون باشه که اینا از کجا دارن میان. خیلی جالبه. ناصر داره از کجا میاد؟ داره از این طرف دریای سرخ میاد، از همون طرفی که آکسیون بود. ایران داره از این ور خودشو میرسونه به متحدینی در اونجا. و حالا از این جالبتر، متحدین شاه کیان؟ زیدی ها گفتیم. از اینا هم دوباره نیم قرن بعد داریم میشنویم دیگه. منتها مشکل اون موقع اینه که اینا تو یمن شمالی هن، از تنگه دورن. ساحل باب‌المندب مال یمن جنوبیه. انوشیروان در یمن یه سیف ابن ذی‌یزن داشت که در رو از تو برای ایران باز کرد. شاه اینو نداشت، برای همین یه جای دیگه باید دنبال جا پا میگشت و اون شد شورش ظفار. یعنی اون فرصت رو شورش ظفار بهش داد. به بهانه اون ایران تونست وارد عمان بشه. این خودش لحظه تاریخی، برای اولین بار بعد از قرنها پای ایران داره به اون حوالی میرسه. آخرین بارش کی بود واقعا؟ صفوی که سقفش هرمز بود، اونم با کشتی اجاره‌ای. هرچند صفوی با امامهای عمان علیه پرتغالیا هم جهت بود، عمانیان بعداً پرتغال رو تا آفریقای شرقی هم عقب روندن، ولی در اواخر دوره صفوی عمان بود که به سواحل ایران حمله میکرد، به بحرین حمله میکرد و ایران بدون کشتی نمیتونست جواب بده. زمان نادرشاه ایران یه حضور دریایی کوتاه مدتی پیدا کرد اونجا. نادر در اوج قدرتش ناوگانی ساخت و کشتی خرید و الوار از جنگل‌های مازندران بوشهر کشید که کشتی بسازن و بحرین گرفت و به دعوت حاکم عمان، اتفاقا که اونم اسمش سیف بود، ارتش به مسقط فرستاد و اینا. ولی نادر که کشته شد، ناوگانش هم از هم پاشید. و یه چیز خیلی جالب دیگه وصلمون میکنه به فصل بعدی تاریخ. بقایای سپاه ایران در عمان رو یک رهبر محلی شکست میده به نام احمد بن سعید.
این پیروزی برای عمانی‌ها حکم نبرد استقلال داره دیگه، باهاش اون سلسله‌ای تأسیس میشه که هنوزم داره حکومت میکنه. اسمش چیه؟ آل بوسعید. 200 خورده سال بعد نواده همون اوشونه که الان سلطان قابوسیه که داره از فرمانروای ایران دعوت میکنه سرباز بفرسته، از شاه دعوت میکنه سرباز بفرسته به عمان. تاریخ اینطوری گاهی دور میزنه دیگه. و حالا این دور رو کاملتر هم بخوایم ببینی، این آقای مثلا بدر بوسعیدی که الان وزیر خارجه عمانه، میانجی مذاکرات قبل از جنگ ایران و آمریکا هم بود، مثل بسیار دیگه از مقامات عمان از همین خاندانه. خیلی تاریخ اصلا انقدر به هم وصل میشه چیزای اینجا که از یه طرف من میگم نگم به خاطر اینکه پرت نشیم از موضوع، از یه طرف میگم الان نگیم دیگه اینا رو کی بگیم؟ هیچ جای دیگه نیست که بگیم بدر بوسعیدی سابقه خاندانش به کجا وصله. بگذاریم. حرفمون اینه که 1973 دوباره یک فرمانروای ایرانی داره در اوج قدرتش ارتش به عمان میبره و دوباره رویای حضور در دریاهای جنوب داره زنده میشه. شورش ظفار پشتش حمایت یمن جنوبیه، پشتش حمایت شورویه، حمایت چین مائوه. اگه اینا پیروز بشن کمونیستا میرسن دیگه دم تنگه هرمز، اون وقت کل تجارت نفت خلیج فارس به خطر میفته. ایران میره به دعوت عمان دخالت میکنه، در چندین مرحله سرباز میفرسته، عدبات میفرسته، میجنگن و بالاخره سلطان قابوس پیروز میشه. ایران هم کم کشته و تلفات نمیده، ولی پیغام جنگ در تصویر بزرگ خیلی روشنش. به آمریکا گفت شاه که از پس اینجا برمیایم خودمون. به شوروی هم گفت نفوذ کمونیستی در منطقه دیگه با ایران طرفه و برای شاه هم این اعتماد به نفس ایجاد شد که ایران میتونه دورتر از مرزهای جغرافیاییش اعمال قدرت بکنه. اینا سالهایی که میگیم اوج قدرت شاه به خاطر اینکه سالهای پیروزی‌های پشت سر همشه. قیمت نفت 4 برابر شده. شاه یکی از معماران این قیمت جدید عقاب اوپک، توی داستان ویدیوی اوپک گفتیم. ظفار رو برنده شده. دعوای قدیمی اروند رو در قرارداد الجزایر نهایتاً به نفع ایران خاتمه داده، فیصله داده، اعمال قدرت بسیار بسیار مؤثری کرده و از روی قله است که شاه جاه طلبانه ترین پروژهش رو شروع میکنه جلو بردن، نیروی دریایی آبهای آبی، بلو واتر نیوی. نمیدونم دربارش شنیدین یا نه. نیروی دریایی ایران تا اون موقع نیروی محلی بود که فقط تو خلیج فارس میچرخید. شاه میخواست یه نیروی دریایی بسازه برای ایران که بره تو اقیانوس ها، که چیزی بود که آمریکا داشت، شوروی داشت، بریتانیا داشت، فرانسه داشت. همین. و معنی این فقط این نبود که مثلا کشتی بریم بخریم، یه دکترینی پشتش بود دیگه. شاه داشت در اوج اعتماد به نفس از یه چیزی فراتر از امنیت خلیج فارس حرف میزد، از امنیت اقیانوس هند صحبت میکرد. به استرالیا و آفریقای جنوبی و اینا پیغام میداد که ترتیبات امنیتی این اقیانوس رو خودمون بچینیم و به آمریکایی‌ها میگفت اینجا رو هم به ما بسپرید، شما دیگه اقیانوس هند لازم نیست باشین. و سکوی پرش برای یک همچین نقشه‌ای چابهار بود، تنها بندر بزرگ ایران که از تنگه هرمز بیرون رو به آبهای آزاد، یعنی پایگاهش هم قرار نیست پشت قفل بمونه. یک پایگاه عظیمی گفت اونجا بسازن، اسکله‌های عمیق برای ناوشکن‌ها و ناو هواپیمابر در آینده و سفارش زیردریایی و هواپیما و ناوشکن و اینا رفت به سمت آمریکا و بریتانیا و ایران میخواست با این نقشه وارد اقیانوس هند بشه، به باب المندب برسه و دیگه از یه قدرت منطقه‌ای تبدیل بشه به یک بازیگر جهانی با کنترل روی 2 گلوگاه مهم، تنگه هرمز و باب المندب. خیلی میشه بحث کرد که این بلند پروازی آیا اساساً با ظرفیت‌های ایران متناسب بود یا نبود. ما وارد اون گفتگو اینجا نمیشیم، ولی ادامه داستان میدونیم که سقوط از همین قله شروع شد. 4 سال بعد از قرارداد الجزایر، 3 سال بعد از ظفار، وسط ساخت و ساز چابهار انقلاب شد. پروژه چابهار هم نصفه موند، ناوشکن‌ها هم تحویل نشد و علیرغم همه این موفقیت‌ها در واقع خیز دوم ایران برای رسیدن به باب المندب ناکام موند، در حالی که همه چی بود. پول نفت بود، حمایت آمریکا بود، ویژن و رویای نیروی دریایی اقیانوسی بود، ولی به باب المندب نرسید. هرچند داستان ایران و این سودای فرمانروایان ایرانی برای کنترل باب المندب تمام نشد.
انقلاب شد، جنگ شد، اینا چند دهه بعد دوباره این وسوسه زنده شد و این بار در رسیدن به هدفش موفق ترم بوده، حداقل تا اینجایی که ما الان هستیم. امروز ایران یک حدی از کنترل روی تنگه باب‌المندب داره که البته کامل نیست ولی قابل توجهه، مخصوصا در این لنز باز تاریخی که ما داریم نگاه میکنیم مشابهش رو نمیبینیم. و نکته‌ای که یه مقدار ذهن رو درگیر میکنه اینه که این در چه ایرانی به دست اومده؟ ایرانی که نه مثل دوره ساسانی قدرت بزرگ دنیاست، great power، نه مثل دوران پهلوی بزرگترین قدرت منطقه است، ریجنال پاور و متحد یکی از دو ابرقدرت دنیا. هیچ کدوم اینا نیست. حتی دیگه خیلی کشور ثروتمندی هم نیست با این همه جمعیت و این همه تحریم و این همه محدودیت و این همه فساد و ناکارآمدی و اینا. نیروی دریایی خاصی هم که نداره، که ناو جنگی هم نبرده، مثلا پایگاه دریایی هم نداره، ولی تونسته روی باب‌المندب اثرگذاری داشته باشه. با چی؟ با متحدینی در اونجا، متحدین محلی، با حوثی‌ها، گروه غیر دولتی شیعه زیدی. خیلی تقدیر عجیبیه ها. متحدین یمنی شاه و متحدین یمنی جمهوری اسلامی از دل یه جامعه اند در اون منطقه. یکی سلطنت طلباش بودن، یکی انقلابیونش بودن. متحدین ایران الان طبیعتاً شیعه هستن، یه گروهی هستن که دهه 90 شکل گرفتن. رهبرشون حسین بدرالدین حوثی چند بار اومد ایران و بعدم 2002 شروع کرد مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل. دیگه نشون میداد که درساشو کجا خونده، کجا یاد گرفته. رئیس جمهور یمن علی عبدالله صالح بود، ترسید، حمله کردن 2004 به حوثی‌ها، حسین بدرالدین رو کشتن. جنبشه ولی نپاشید، برادرش شد رهبر و از 2004 تا 2010 اینا 6 بار با دولت یمن جنگیدن و همیشه هم توش آثاری رد پایی از ایران دیده میشد. آمریکا، عربستان، سازمان ملل همه گزارش میدادن، ایران و حوثی‌ها البته رد میکردن. این شواهد هی بیشتر و بیشتر میشد تا 2011 که بهار عربی شد. اصلا علی عبدالله صالح بعد از 33 سال رفت کنار، یمن رفت تو بی‌ثباتی. این شد یه فرصتی برای حوثی‌ها. سال 2004 اینا از پایگاهشون تو شمال راه افتادن، صنعا رو گرفتن، دولت فرار کرد به جنوب، پیشروی کردن. 2015 رسیدن به ساحل دریای سرخ نزدیک باب‌المندب، حتی با قایق خودشون رو به پریم هم رسوندن که اون موقع دیگه نیمه متروک بود و بدون استحکامات بود و اینا. اونجا هم گرفتن. ائتلاف عربستان اومد، جنگ یمن شد، نذاشت جلو برن. حوثی‌ها موندن تو سواحل غربی یمن. حضور حوثی‌ها اونجا معنیش برای ایران چی بود؟ خیلی واضحه دیگه. الان فقط داستان اونا شیعن ما هم شیعه‌ایم نیست دیگه. یه ابزاری داره دست فرمانروای ایران میده که یه کاری رو بکنه که فرمانروایان دیگه ایران در طول تاریخ چند بار براش خیز برداشته بودن. اونم اعمال قدرت روی تنگه باب‌المندبه. بر همینه رابطه ایران با اینا با رابطه ایران با بقیه گروه ها، حتی با بقیه شیعه ها متفاوت. اقلیت شیعه تحت ستم که توی منطقه کم نیست، که اصلا مسلمان تحت ستم که کم نیست، توی منطقه هم شیعه اقلیتی که مثلا با حکومت سنی مشکل داشته باشه کم نیست. چرا یمن؟ اونم یمنی که اصلا جز اهداف اولیه صدور انقلاب نبود. برعکس لبنان و عراق و اینا تازه دهه 90 که جمهوری اسلامی باهاش ارتباط میگیره. و رابطه‌ش هم با ایران خیلی متفاوته با رابطه مثلا حزب الله لبنان با ایران. اصلا رابطه اینا با ایران به نظر میرسه اینطوری نیست که هر کاری ایران بگه اینا بکنن. توی این متحدین ایران حوثی‌ها دورترین هستن از اون تعریف پراکسی که میگن. همراستایی دارن ولی اولا خیلی وقتا کار خودشونو میکنن بدون توجه به اینکه تهران چی میگه، و خیلی وقتا هم حداقل به نظر میاد که تهران ازشون میخواد یه کاری بکنن و اینا نمیکنن. مطمئن نیستیم، ولی در طول همین جنگ 40 روزه خیلی ها منتظر بودن که حوثی‌ها جدی‌تر و سفت‌تر وارد بشن ولی نشدن. البته واقعا تکرار کنم، ما الان در 17 جولای هستیم، ما هنوز نمیدونیم که مثلا چقدر وارد شدن، چرا، چطوری، ایران خواست، ایران نخواست، ولی به نظر میرسه که ایران میخواسته که اینا وارد بشن و اینا
نشدن. منتها چون اینا توان ضربه زدن به اسرائیل رو دارن، برای اینا خیلی مهمه. بعد از 7 اکتبر مثلا گفتن کشتی مرتبط با اسرائیل از اینجا عبور بکنه، این برای ما هدفه. باب المندب برای تجارت دنیا مهم است، ولی برای اسرائیل حیاتیه دیگه. واقعا اسرائیل از راه خشکی به سادگی به مسیرهای تجاری وصل نیست، یعنی حداقل هنوز نیست. برای همین بندر ایلات براش خیلی مهمه، برای همین باب المندب براش خیلی مهمه. و اعمال قدرت حوثی‌ها روی باب المندب مثل همونیه که قبلا درباره تنگه هرمز دیدیم. تنگه هیچ وقت لازم نیست بسته بشه، لازمه که کشتی‌ها بدونن که ممکنه هدف باشن. هزینه بیمه میره بالا، کشتیرانی جهانی از دریای سرخ فرار میکنه، میره همون مسیر طولانی دور آفریقا. سفرها 2 هفته طولانی تر، هزینه حمل بالاتر، هزینه بیمه بالاتر، کل زنجیره تأمین کالا در دنیا کندتر. تا اواسط 2024 میگفتن ترافیک باب المندب و سوئز 2/3 افت کرد. اون مقداری هم که رد میشدن یا روسی و چینی بودن که حوثی‌ها باشون مشکل نداشتن، یا با بیمه خیلی گرونتر داشتن میرفتن، یا با اسکورت نظامی داشتن میرفتن، یا مثلا تجارت محلی بودن. درآمد مصر از کانال سوئز رو نگاه بکنیم معلومه خیلی خیلی کم شده، از نصف میگن کمتر شده. اون جنگ 2024 رو آمریکا خیلی کوبید، خیلی بمب ریخت، ولی موفق نبود توش. حوثی‌ها واقعا کافی بود روزی یه دونه موشک بفرستن سمت کشتی‌ها که این ترس بمونه، ترس کار خودش رو میکنه. این داستانی که قبلا درباره‌اش صحبت کردیم، منطق جنگ تنگه رو قبلا گفتیم، این شد که ترامپ آخرش گفتش که ما پس اینا بر نمیایم، آتش بس کرد. آتش بسی که حالا اسرائیل هم ازش مستثنا مونده بود اون موقع. حالا برگردیم همین اسفند 1404، جنگ مستقیم، هرمز بسته، نفت بالای $120 و اعلامیه حوثی‌ها که ممنوعیت کامل و مطلق کشتیرانی اسرائیل در دریای سرخ. باب المندب بسته نشد، ولی همه دارن میفهمن که میتونه بسته بشه و تهدید به بسته شدنش هم برای تجارت جهانی هزینه داره. ما سعی کردیم نگاهمون رو توی این ویدیو تاریخی کنیم، زوم اوت کنیم، خیلی باز کنیم، ببینیم که در طول تاریخ چند بار حکومت‌های ایران، مخصوصاً وقتایی که احساس قدرت زیاد داشتن، تلاش کردن خودشون رو به یمن برسونن و به باب المندب برسونن. ایران ساسانی و ایران پهلوی و ایران جمهوری اسلامی چیشون شبیه همه که همشون خیز برداشتن برای اعمال قدرت روی یمن. رو کاغذ اینا هیچ شباهتی به هم ندارن، محتواشون شبیه هم نیست، چشماندازشون، ایدئالشون، ارزش‌ها و اولویتاشون فرق میکنه. اونی که فرق نمیکنه اینی که جغرافیا یکیه. هدفشون هرچی باشه، زمینی که توش باید بازی کنن جغرافیاست و جغرافیا هم منبع ریسک و خطر رو به ما نشون میده و هم ابزار و فرصت اعمال قدرت رو. نتیجهش هم معلومه. یمن مهمه چون تنگه باب المندب مهمه، چون در یک لحظه سرنوشت‌ساز اثرگذاری روی همین تنگه میتونه یه اهرمی باشه که اقتصاد جهان رو به نفس بندازه. حالا این برای ایران خوبه یا برای ایران بده؟ هیچ کدوم واقعا. این یه ابزاریه برای اعمال قدرت. خوبیش یا بدیش بستگی به این داره که هدف از این اعمال قدرت چیه، تهش چشمانداز چیه، همه اینا قرار آخرش چیکار کنه. آخرش قراره که چطوری باعث بشه ملت ایران بهتر زندگی کنن. تأثیرش برای ملت ایران چیه؟ تأثیرش برای کشور ایران چیه؟ برای قدرت بیشتر، برای ثروت بیشتر، برای پرستیژش، برای جایگاهش، امنیت و رونق و زندگی بهتر و رفاه و حقوق شهروندی ملت ایرانو چطوری میتونه روش اثر بذاره؟ میتونه بذاره یا نمیتونه بذاره؟ با اونا میشه ارزیابی کرد که این خوبه یا بده، و یعنی خود اعمال قدرت این یه ابزاره. اصل ماجرا جای دیگه است. این سیاست‌ها ابزار برای رسیدن به هدف، ابزارهایی که ممکنه شکلشون شبیه هم باشه، حتی در حکومت‌های ظاهراً خیلی متفاوتی مثل ایران پهلوی و ایران جمهوری اسلامی، ولی محتواش و هدفش خیلی خیلی متفاوت. این شباهت‌ها محدود به یمن نیست. ما اتفاقاً یه ویدیو ساختیم درباره سیاست خارجی شاه، اونجا درباره این بیشتر صحبت کردیم. پیشنهاد میکنم بعد از این اون رو هم ببینید. دمتون گرم.